خواب دیدم مادرم هنوز جوونه، پدرم هنوز بلند بلند میخنده. خواب دیدم یه نفر که خیلی دوستش دارم خیلی خیلی دوستم داره. خواب دیدم خدا میگه نصف رویاهاتو الان بهت میدم، نصف دیگر رو از دمقس هر ساعتی که بخوای، اصلا هر چی تو بخوای. خواب دیدم همه هم دیگر رو دوست دارن، مادرم داره شال میبافه از الان واسه زمستون. خواب دیدم یه نفر میگفت جنگو از لغتنامه ده خدا در آوردم، فقر رو در آوردم، خیانت رو در آوردم، دشمنی رو در آوردم. کاش خوابا واقعی